یک دکلمه کنم شعر از حبیب بهشتی است. امیدوار هستم که دکلمه خوش شما بیاد. دیشب که شبیه گل رعنا شده بودی، در چشم همه باب تماشا شده بودی. مردم همه حیرت زده و ما نگاهت، جانم به خدا این همه زیبا شده بودی. وقتی که گذشتی و سلامم ننمودی، مغرورترین دختر دنیا شده بودی. وصفت نشود با من و اشعار ضعیفم، ای کاش میان غزلم جا شده بودی. دیشب که تو از ماه نمیدانم و اما، در چشم من این گونه هویدا شده بودی. یعنی که تو با آمدنت معجزه کردی، بر مرده دلان موجب احیا شده بودی. لا حول ولا کفر نمیگویم و اما، با معجزه مثل مسیحا شده بودی. قربانتان.